قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. بگو آیا کسانی که می‌دانند و کسانی که نمی‌دانند برابرند؟ همانا تنها خردمندان پند می‌پذیرند. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ولمن دعا بدعوته إلى يوم الدين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الظل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هر انسان من حیث انسان هر عملی که میکند با اختیار خودش وقتی که او را انتخاب میکنه میخواهد که به خوبی ها برسد، به عزت برسد، نیکی ها را برای خود جلب بکند. ولی هیچگاه بدون دین و بدون قرآن و سنت رسول علیه السلام نمیتونیم راه های خوب را انتخاب بکنیم. زندگی مطمئن در دین است و پروردگار توفیق به ما شما عنایت بکند که این زندگی مطمئن را به دست بیاریم. ما یک چیزی داریم به عنوان خانه و این یکی از ضروریات دین است، حفظ از او، نگهداشت از او. و اسلام من حیث دین کامل اجازه نمی دهد که کسی تجاوز بر حریم خانواده بکند، بلکه برای حفظ ارزش‌های خانوادگی، حقوق افرادی که در خانواده زندگی می کنند او را به تفصیل تام بیان کرده است. درس امروز ما راجع به حقوق والدین و حقوق فرزندان که در حقیقت از اینها خانواده تکوین یافته است، خانواده جور شده است و این خانواده تعبیر کننده ارزش‌های اسلامی و انسانی است و نمایش می‌گذاریم و مختصراً سرش مرور می‌کنیم. طبیعی است که هر کس پدر خود را دوست دارد، هر کس مادر خود را دوست دارد، ولی عنوان دوستی چگونه باید مطرح شود؟ چگونه باید پدر و مادر خود را دوست داشته باشیم و با آنها معامله بکنیم؟ قرآن کریم سلسله نکات را برای ما می‌دهد. یکیش است که هر عضو خانواده من حیث فرزند اعتقاد بر این داشته باشد که جز خدا کسی دیگر را عبادت نکند و بعد از عبادت خدا و اعتقاد به یگانگی خداوند متعال عقیده داشته باشد که مسئول است تا نیکی بکند امرای پدر و مادرش. پروردگار عظیم در سوره مبارکه اسراء آیه 23 برای ما شما دستور می‌دهد و قضا ربک الا تعبدوا الا ایاه. پروردگار دستور می‌دهد، سفارش می‌کند و حکم می‌کند جز پروردگارت کسی دیگری را عبادت نکن، زیرا او خالقت است، مالکت است، معبودت است. هر نعمتی که تو داری از آن او برای تو داده شده است و ما بکم من نعمه فمن الله.
هر نعمتی که داری، هر نعمتی که داری، چه مادی و چه معنوی، تو صاحبش به جزافی و مفت نشدی، بلکه ربت برای تو عطا کرده. پس سپاس پروردگارت را بکن. و قضا ربک الا تعبدوا الا ایاه. ولی این نعمت در بسترت که قرار داده شده است، در حقیقت دوم کسی که احسان امرای تو کرده است والدینت است. و بالوالدین احسانا، امرای پدر و مادرت نیکی بکن، احسان بکن. احسان چی را میگوید؟ میگه بدون از اینکه طلب بکند تو باید خواسته ای از او را برآورده بسازی. این را میگه احسان. ارگاه طلب بکنه در حقیقت تو احسان را انجام ندادی. پس تو من حیث فرزند صالح تو باید متوجه بوده باشی که پدر و مادرت به چی خوش می شود، چی خواسته ها دارد، چی آرزوها دارد، چی مطالب دارد. باید امو کار را انجام بدی تا که اصلا زبان خود را خلاص نکند، اشاره‌ای برایت انجام ندهد. دوم اصلی که اعتقاد بر این که والدین همانا دروازه ورودی به جنت است. اگر میخوای به جنت داخل شوی دیگه دروازه وجود ندارد و دروازه رضای والدین است. پس پدر و مادرت را خوش نگاه بکن، احترامش را بکن، عزت و توقیرش بکن تا دروازه های جنت برایت خلاص شود. امام ترمذی از حضرت ابو درداء رضی الله عنه و ارضا روایت میکند ان رجلا اتاه، مرد پیشش آمد، بعد فرمود که ان لی امرأة و ان امی تأمرنی بطلاقها. من خانمی دارم، از پیش بدیم به اصلاح ندیدیم، ولی مادرم برام میگه طلاقش بکن، من چی بکنم؟ فقال ابو درداء، حضرت ابو درداء رضی الله عنه و ارضا میفرماید سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم، از رسول الله شنیدم که میفرمود علیه الصلاة و سلام الوالد اوسط ابواب الجنه، پدر در حقیقت در میان دروازه جنت است. فان شئت فاضع ذلك الباب، اگر میخوای دور بکنی دروازه را، بشکنانی دروازه را، او احفظه، یا این دروازه را نگاه بکن، اختیار با خودت است. به تعبیر دیگر جسر یوصلک الی الجنه فان اردت فاقطعها، این پلیس که تو را به جنت وصل میکند، اگر میخوای قطعش بکنی قطعش بکن و حتی این خانمت را با خود نگاه بکن ولو که مادرت و پدرت ناراضی است. پس شما فکر بکنید که چی مقامی است از پدر و مادر. اعتقاد بر این که رضای والدین، رضای الله موجب رضای الله متعال است. یعنی اگر خواسته باشند که خدا از شما راضی شود، پس والدینتان را راضی نگه بدارید. حسب حدیثی که امام سیوطی رحمت الله علیه روایت میکنه، رضای الرب و رضا الوالدین، رضای پروردگار منوط است بر رضای والدین و سخطه و نارضایی والدین در حقیقت نهفته است در نارضایی الله متعال. پس ما تلاش باید بکنیم، عقیده به این داشته باشیم اگر مادر و پدر از ما ناراضی بود، پروردگار از شما ناراضی است. اگر والدین از شما راضی بود، پروردگار از شما راضی است. پس تلاش باید بکنیم که رب خود را راضی بکنیم بر رضا کردن والدین ما. اعتقاد بر این که نیکی با والدین در حالت حیات و در حالت ممات در هر دو باید حفظ شود. وقتی که زنده هستم امرایش نیکی بکنیم و انگامی که از دنیا رحلت میکند باز هم امرایش نیکی بکنیم، زیرا رسول ما صلی الله علیه و سلم ارشاد می‌دارد اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث، هر انسان من حیث انسان میمیرد و کارهایش و رابطیش قطع می شود با این دنیا مگر از 3 نفر. یکی از این 3 نفر چی است؟ صدقه جاریه، در راه خداوند متعال خیراتی کرده باشی، کار شایسته ای را انجام داشته باشی، مسجد و مکتب و پل و پلچک را ساخته باشی، پروردگار برای تو پاداش نیکو میدهد. و علم ینتفع به، علمی که
نفعت برای مردم رسیده باشد، از تو مردم یاد گرفته باشد، بعد از مرگت پروردگار نصیبت میکنه او ثوابهای نیکو را. و ولد صالح یدعو له، فرزند نیکویی که پشت سر مادر و پدرش دعا میکند، برش نماز میخواند. بهترین انفاق بر والدین است. در آیه 215 سوره مبارکه بقره میخوانیم یسألونک ماذا ینفقون، از تو پرسان میکند ای محمد چی چیز را انفاق بکنیم و در کجا انفاقش بکنیم، چی را انفاق بکنیم و در کجا انفاق بکنیم، چطور انفاق بکنیم. قل بگو ای پیغمبر ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین، ما انفقتم آنچه که خرج میکنید، من خیر از نیکی، خیر نکره از تعمیم را افاده میکند، من خیر از اقوال خوب، من خیر از اعمال خوب، من خیر از عطا و بخشش خوب، من خیر از مال خوب، من خیر از مجلس خوب، کل شبت فللوالدین، پس برای مادر و پدر است. هر قدر بیرون خوب آدم باشی، وقتی که با پدر و مادرت خوب آدم نبودی تو خوب آدم نیستی. هر قدر مال را در راه خدا انفاق بکنی ولی وقتی که با پدر و مادرت نمیتی تو خوب آدم نیستی. هر قدر سخن زیبا برای مردم بگویی ولی وقتی که با پدر و مادرت سخن زیبا نگفتی تو خوب آدم نیستی. این را باور داشته باش. پس جایگاه را ببینین، متوجه بوده باشین. یسألونک ماذا ینفقون، از تو پرسان میکنه چی چیز را انفاق بکنیم. پروردگار برشان قل بگو ما انفقتم من خیر فللوالدین، آنچه که از انفاق میکنه از نیکی از خیر، پس مستحق ترین مردم والدینتان است، مستحق ترین مردم اقارب نزدیکتان است. در احضار مرگ انسان میمیرد و میداند که دیگه این دنیا را ترک میکنم و صاحب مال است. قرآن کریم در سوره مبارکه بقره آیه 180 باز هم دستور میدهد کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیة للوالدین والاقربین. نوشته شده، لازم شده بر بالای شما انگامی که لحظات مرگتان فرا برسد و شما صاحب متاع از مال بوده باشید، مال داشته باشید، دارایی داشته باشید، الوصیة للوالدین، باید سفارش نیکو بتی در حق مادر و پدرتان. این کار را باید بکنی با اقربتان بالمعروف حقا علی المتقین. این واجبه لازم است بر آنانی که ایمان دارند و تقوا پیشه کردند. در حدیثی داریم که رسول ما صلی الله علیه و سلم داخل مسجد شد، مبارک برخلاف روزهای دیگری در هر پته از منبرش که پای مگذاشت بعد میگه که آمین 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 میگفت. نماز خلاص شد. صحابه کرام مردمای عادی نبودن، اونها ظرفیت های علم بودن، متوجه بودن به تمام حرکات و سکانات رسول الله صلی الله علیه و سلم. پرسان کردند که یا رسول الله امروز این بلند شدن تفاوت داشت نسبت به بلند شدن روزهای دیگری. در هر پته‌ای که تو پای را میگذاشتی میگفتی آمین، این چی معنا میداد؟ رسول علیه السلام میفرماید که جبرائیل نزدم آمد، هنگامی که پای خود را بر پته اول گذاشتم حضرت جبرائیل دعا کرد که بعد من ادرک رمضان ولم یغفر له، از رحمت خدا دور بوده باشد او انسانی که ماه مبارک رمضان را در میابد ولی این ماه وسیله تکفیر گناهایش و رفع درجاتش نشود. و من هم گفت آمین. وقتی که به پای دیگری گذاشتم با جبرائیل دعا کرد که بعد من ادرک والدیه عند الکبر احدهما او کلاهما ولم يدخل الجنه، از رحمت خدا دور باشد او انسانی که پدر و مادر را در سفیدی و پیچ سفیدی در میابد ولی داخل جنت نمی شود. من هم گفتم از رحمت خدا دور باشد. پس عزیزایم، آنانی که پدر و مادری پیچ سفید و ریش سفید دارد اینها شما را به جنت داخل می کند.
پس جایگاهش را گرامی بدارید تا مستحق جنت شوید و این دعای رسول الله در شأنتان نچسبد. بعد به پته سوم پیغمبر پای را میگذارد و میگه آمین. در اوج جبرائیل دعا میکند علیه السلام بعد من ذکرت عنده ولم یصلی علیک. از رحمت خدا دور باشد انسانی که نام مبارک تو گفته می شود و بر بالای تو درود نمی گوید. دور باشد از رحمت خدا. و من هم گفتم الهی آمین. پس عزیزایم متوجه بوده باشین که رسول ما صلی الله علیه و سلم در جواب سائلی که پرسان می کند من احق الناس بحسن صحابتی، بهترین کسی که من مجلس از او را گرامی بدارم و وقت خدا برای مجلسش بتم، امرایش بشینم لحظات کیست؟ پیغمبر علیه السلام میگه امک، مادرت است. قال ثم من؟ قال امک. قال ثم من؟ قال امک. قال ثم من؟ قال ابوک. میگه مادرت است. بعد میگه بعد از کیست؟ بعد میگه مادرت است. بعد از کیست؟ باز میگه مادرت است. مرحله چهارم میگه پدرت است. پس مجلس مادرت را گرامی بدار، امرایش بشین. این فریضه ما و شماست. قرآن کریم به ما و شما دستور میدهد ولا تقل لهما اف. شما کلمه اف را برش استعمال نکنید. این اف کلمه است که گاه گاه از زبانت مبراید به اساس تکراری که پدر و مادرت از تو میکند. سوال را، یک سوال را بار بار تکرار میکند، یک قصه را بار بار برات میگوید. هرگاه از خانه بیرون میشی برات میگه بچم کجا میری؟ تو باید نگوی چقدر پرسان میکنی، برش بگو مادر جان پدر جان فلانه جا میرم، او را در جریان قرار بده. انگامی که میایی برات میگه کجا رفته بودی؟ تو قهر نشو چقدر پرسان میکنی. تو نگو، بسیار با ادب برش بشین و داستان را برش حکایت بکو. این تو کار امروز کردم، مادر جان امروز اینی کارا را انجام دادم، پدر جان اینی کارا را انجام دادم. اونا را در جریان قرار بده. اونا با موفقیت های تو خوش می شود، اونا با آرزوهایی که تو برش میرسی خوش می شود، اونا با مجالس نیکوی تو خوش می شود. پس تو گزارش بده برای مادر و پدرت تا مورد رضای خداوند متعال قرار بگیری. ولا تقل لهما اف. یک تعبیر امی است که از کثرت سوالی که سرت میکنه، از بار بار پرسان که از تو میکند، کلمه اف را برش استعمال نکن. تو آنقدر زیرک باید بوده باشی. ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما. چیق سرش نزن، غالمغال سرش نکو، توهین و تحقیرش نکو. رسول ما صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمود الا ادلکم باکبر الکبائر الثلاث. بسی گناه بزرگ و عظیم و کبیره شما معلومات نتون؟ صحابه گفتن بلا یا رسول الله، خبر به ما بده که گناه های بزرگ چی است؟ پیغمبر علیه السلام فرمود الاشراک بالله. شرک آوردن با خداوند متعال بزرگترین گناه است. ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. شرک را الله نمی بخشد. شرک را الله نمی بخشد. دیگه هر گناه را الله می بخشد. پس مسلمانان از شرک دوری بگیرین، با تمام انواعش دوری بگیرین و در اینجا برای شکوک و شبهات اجازه نتین. دوم میگه که و عقوق الوالدین، آزار دادن پدر و مادر از بزرگترین گناه های کبیره است و کسی که اذیت میدهد پدر و مادرش را داخل دوزخ می شود. رسول ما صلی الله علیه و سلم باز ارشاد می دارد که رغم انف من ادرک والدیه عند الكبر احدهما او کلاهما ولم يدخل الجنه. به خاک ساییده باشد، به خاک باشد بینیش، به خاک باشد بینیش. این صحابه یا از کی باشد؟ گفت کسی که پدر و مادر را و یا یکی از اینها را در حالت ریسفیدی و پیش سفیدی در میابد ولی داخل جنت نمی شود. یعنی پدر ریسفید، مادر وسیلیت است به داخل شدن به جنت. پس گرامی بدار شأنشان را، احترام بکن حالتش را. این اساسات است که ما و شما نباید فراموش بکنیم و من حیث یک مسلمان در این باید دقیق بوده باشیم. خداوند متعال توفیق نیکی ها را نصیب ما و شما بکند، از بدی ها پروردگار ما و شما را دور نگاه بکند. خداوند متعال به لطف کرمش
تقوا را در وجود ما و شما تحقق ببخشد. خدا ترسی را خداوند متعال در درون دل ما ایجاد بکند. آنچه که موجب رضای او تعالی می شود پروردگار به او عنایت بکند و توفیق را به ما عنایت کند. آنچه که مورد خشم خداوند متعال می شود و لطف کرمش پروردگار عظیم از او صفات ما و شما را بر حذر داشته باشد. پروردگار عزت دنیا و آخرت را نصیب فرد ما و شما بکند. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الآخرة حسنه و قنا عذاب النار. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. بگو آیا کسانی که می‌دانند و کسانی که نمی‌دانند برابرند؟ همانا تنها خردمندان پند می‌پذیرند.